بسم الله الرحمن الرحیم. درس اولی Introduction to Principle of Management را آغاز میکنیم. در ابتدا میاییم به Course Objectives. Course Objective یعنی چی است؟ در اینجا شما ببینید ما در کل دو objective داریم: to provide students with a theoretical background regarding introduction to management، یعنی یک مطالعه نظری به محصلین از نگاه مدیریت یا مسائل بنیادی در مدیریت چی هست باید محصلین بفهمند. To assist students in applying acquired skills and knowledge to real life situation، و به خاطر اینکه محصلین بتونن مهارت های و علمی که در منیجمنت، در مضمون منیجمنت میآموزن او را چگونه در زندگی عام تطبیق بکنن. خب بیاییم به کورس پالیسی. در این مضمون ما در مجموع به موارد ذیل بحث میکنیم: management in theories، organizational culture، decision making، planning fundamentals، organizational structure، strategic management، organizing، human resource management، leadership، understanding groups and teams، motivating employees، communication، controlling. در مجموع این 13 موارد ما بحث میکنیم. چون بحث اساسی و بنیادی را ما 4 گزینه است که بعد بحث میشه، یعنی پلانینگ است در مدیریت، ارگانایزینگ است، لیدینگ است و همچنان کنترلینگ است. یعنی همه موارد در اینجا بحث است: پلانینگ است، ارگانایزینگ است، لیدرشپ یا لیدینگ است و کنترلینگ است. خب بحث نمردهی یا مارکس دیستریبیوشن، دو اساینمنت یا دو کاری خانگی به محصلین داده میشه. 10 نمره کویز می باشه، 2 کویزز، امتحان موقت، امتحان کوتاه. 10 نمره میدترم اگزم، امتحان 20% شماست، در مجموع چند نمره میشه. فاینال اگزامینیشن امتحان نهایی است، نمره مکمل 100 و نمره کامیابی هم 55 می باشه. خب کتاب یا تکست بوکی که ما ازش مواد درسی را تهیه کردیم، سلاید و یا تشریح میکنیم. کتاب را به نام منیجمنت 10th edition by Stephen P. Robbins and Mary Coulter. این کتاب شما میتونین به مطالعه‌تان داشته باشین و از استفاده بکنین، چون کتابی اصلی، منبع اصلی کتاب 10th edition management by Stephen P. Robbins and Mary Coulter است و رفرنس تکست به خاطر اضافه مطالعه بیشتر تان میشه که شما از کتابی منیجمنت by Chuck Williams Southwestern Publishing از این کتاب شما استفاده بکنین به خاطر مطالعه بیشتر تان. خب میایم میپردازیم به Introduction to Management and Organizations. چپتر اول است. در این چپتر ما کدام موارد بحث میکنیم؟ In this chapter we will discuss what is management, who is the manager, types of managers, function managers perform, your function of managers, managerial roles as, skills manager require, what is an organization and why study management. خب در این همه موارد کوشش میکنیم که نقطه به نقطه یک به یک رو بحث بکنیم. بیم در ابتدا what is management. بسیار خلاص و بسیار مختصر اگر بگوییم، management یا مدیریت چی است؟ getting work done through others، کار کردن توسط دیگران، کار کردن توسط دیگران، این را ما مدیریت گفته میتونیم. خب با کدام نحو و کدام شیوه ما کار از دیگران بگیریم؟
یا از مردم دیگه بگیریم، از مردم کار بگیریم و بالای مردم کار خود را انجام بدیم. Getting work done through others باید با کدام شکل باشه؟ یعنی efficiency باید باشه و effectiveness باید باشه. efficiency و effectiveness هیچی است. خب این دو کلمه بسیار زیاد مهم است که باید تفکیک شود، چون اکثریت با یک معنی استفاده میشه ولی فرق داره. efficiency به معنای getting work done with a minimum of effort, expense or waste. یعنی به این معنی که ما ریسورس کم یا منابع کم استفاده بکنیم، effort, expense و waste، یعنی امکانات کم با کار بندازیم و نتیجهش باید زیادتر باشه. اینجا ببینید شما doing things right یعنی کار کردن، کاری که مربوط یک اداره میشه، مربوط اهداف یک اداره میشه، یک سازمان، یک ارگانیزیشن میشه، و most output یعنی باید ما output یا چیزی که ما میخوایم به دست بیاریم او باید most باشه، یعنی زیادتر باشه. for least input یعنی در اینجا یک نسبت وجود داره، نسبت بین input و output. less input and most output یا less input resources and most output یا products. یعنی به این معنی که ما منابع کمی را به کار بندازیم و تولید زیادی داشته باشیم. اگر ما از مردم کار بگیریم، ببینید شما getting work done through others، اگر ما کار بالای مردم میکنیم و از مردم دیگه کار میگیریم باید efficiency باشه، یعنی به این معنی که باید منابع کمی مصرف شود و سود زیادی باید داشته باشیم. این ما efficiency گفته میتونیم. و همچنان effectiveness باز چی است؟ effectiveness و معنای accomplishing tasks that help fulfill organizational objectives. یعنی به این معنی که effective باشه، تاثیرگذار باشه، کاری که ما میکنیم تاثیرش باید به اهداف یک اداره داشته باشه، یعنی ما بتونیم که اهداف یک اداره را به دست بیاریم. این مهم نیست که یک کار تکمیل شود، یک کار مکمل شود، ولی کاری که مکمل میشه و کاری که بالای یا توسط دیگران میشه او باید اهداف یک اداره را هم در نظر بگیره، یعنی مربوطی اهداف اداره باید باشه، نه تنهایی که منابع کم مصرف شود و بر ما اوتپوت زیاد بده یا تولیدات زیاد داده شود، ولی در پالیش باید کدام کاری که کدام منابعی که ما مصرف میکنیم و کدام تولیدی که ما به دست میاریم باید او فایده داشته باشه، سودی داشته باشه به اهداف یک ارگانیزیشن، یک سازمان. یعنی کار درست کردن، درست به معنای اینجا است که مربوط اهداف یک اداره باید باشه. خب میایم به طرف منیجمنت. منیجمنت چی است در حقیقت؟ What is management? Management involves management در حقیقت involves coordinating and overseeing the work activities of others so that their activities are completed efficiently and effectively. منیجمنت در حقیقت involve کردن است، یعنی داخل کردن مردم است در کارهای که یک اداره ضرورت داره. یعنی management involves coordinating and overseeing the work activities. در مدیریت باید coordination و overseeing باشه. زمانی که ما میخوایم یک کاری را انجام بدیم یا کارهای یا فعالیت‌های یک اداره را پیش میبریم، اگر میخوایم که این کارها به شکل درستی پیش برن، خب در اونجا ما باید کوردینیشن داشته باشیم بین بین اشخاص و افراد اداره، و همچنان باید از او
کارهایی که پیش میره به شکل افیشنتلی و افکتیولی باید از اون نظارت صورت بگیره، اوورسی شوه که آیا کار به شکل درستی پیش میره یا نمیره. آیا در بین افراد و اشخاص یک سازمان هماهنگی وجود داره یا نداره. یعنی منیجمنت ما به این شکل یک فعالیت را گفته میتونیم. مدیریت یعنی چیز؟ involve people، دخیل کردن مردم در کارهای یک اداره به خاطری که اهداف به دست بیایه efficiently و effectively، و اگر این اهداف ما به دست میاریم به طور efficiently و effectively باید در اینجا بین افراد و اشخاص coordination یعنی هماهنگی باید وجود داشته باشه و همچنان نظارت وجود داشته باشه. خب بس منیجر کی است؟ مدیر کی است؟ someone who coordinates، شخصی را ما گفته میتونیم که او بتونه هماهنگی داشته باشه بین مردم، انوورسیز و همچنان نظارتی داشته باشه، کنترل مانیتورینگ داشته باشه که آیا کاری که توسط مردم انجام میشه ای درست است یا خیر، به شکل افکتیولی و افیشنتلی ای پیش میره یا خیر، که این کارها اگر انجام میشه باید ارگنایزیشنل گولز یعنی اهداف یک اداره باید به دست بیاره. یعنی باز هم موضوع efficiently و effectively بحث است، یعنی ریسورس کم باید مصرف شوه و عواید یا دستاورد زیادی داشته باشیم و همچنان effectively یعنی باید اهداف یک اداره باید به دست بیاره یا به دست آورده شوه. خب میایم به طرف types of manager. بحث بعدی ما types of managers. types of manager در مجموع ما 3 نوع مدیر لیول های مدیر داریم یا منیجر داریم. شما ببینید در اینجا تاپ منیجر است، در اینجا میدل لیول منیجر است و همچنان فرست لاین منیجر است. خب این 3 نوع مدیر شما اگر ببینین در بخش بالاترین ما تاپ لیول منیجر داریم، بعد از او میدل لیول منیجر است و بعد از او ما در یک سازمان فرست لاین منیجر داریم که هر یک اینا به شکل بالایش راپوردهی و رپورتینگ میکنه. خب در اینجا شما اگر ببینین ما از یک مثلث استفاده کردیم، یعنی به این معنی که بخش قاعده مثلث بسیار کلان می باشه و به همین شکل به شکل تدریجی لیول مدیرها که تغییر میکنه به این شکل لیول و یا سطح یا ایریای یک مدیر نیز مختصر میشه، کم میشه. شما ببینین نان منیجریال امپلاییز که هست کسانی هستند که اونا در بخش مدیریت نمیاین ولی اونا تحت اثر یا سابوردینیتی فرست لاین منیجر است یا لو لیول منیجر است. یعنی مدیرایی که در سطح پایین کار میکنن ما تحت اونا نان منیجریال امپلاییز است، کارمندا است. مثلا کارمندایی که برای یک سازمان کار میکنن، تکنیشن است، مثلا اشخاص تکنیکی است، مثلا نجار است، مثلا به همین شکل برقی است، تکنیکر. این تمامشان ببینید در یک اداره یک قسم مردم نان منیجریال امپلاییز که اونا در سطح مدیر نمیاین، اینا بسیار زیاد میباشن. به همین شکل در قاعده پایینی وجود داره، یعنی در بخش قاعده یک مثلث ای را جای دادیم. خب بعد از این فرست لاین منیجر از نان منیجریال امپلاییز کم می باشه. به همین شکل از فرست لاین منیجر میدل لیول منیجر کم می باشه، تعدادشان یعنی کم هست. و به همین شکل تاپ لیول منیجر باز کم است، چون محدود یک چند نفر می باشه که اینا در بخش بالا قرار دارن. اینا فقط دیسیژن میکنن، فقط با لانگ ترم تینکینگ میکنن، یعنی فکری طویل مدت میکنن، دیسیژن میگیرن، فیصله میکنن. میدل لیول منیجمنت فقط لینک پیدا میکنن
بین تاپ لیول منیجر و فرست لاین منیجر. اینا فقط موتیویشن میکنن، با مسئولیت و رول های هر مدیر انشاءالله پسانتر پرداخت میکنیم یا میپردازیم. خب فرست لاین منیجر باز مدیرایی هستند که با نان منیجریال امپلاییز مستقیم در ارتباط می باشند. خب میایم به طرف فرست لاین منیجر. فرست لاین منیجر مسئولیت هایش چی است؟ اینا را ما بحث میکنیم. Manage the performance of entry level employees، یعنی مدیریت میکنن و یا هم اینا منیج میکنن پرفارمنس یا فعالیت های امپلوی که نو به یک سازمان میپیوندن. خب یعنی گرفتن و استخدام و ارزیابی کردن امپلاییز، البته نان منیجریال امپلاییز، یعنی اشخاص یا کارمندای یک اداره که مستقیم تحت اثر فرست لاین منیجر می باشه، اونا را کنترل و مدیریت میکنن و از اونا نظارت میکنن که آیا فعالیت های اونا به شکل درستی پیش میره یا نمیره. در معمول استخدام یا ضرورت بر کارمندای جدید راپوردهی که میکنن بر میدل لیول منیجر و مدیریت به نوع دومی یا میدل لیول، اینا فرست لاین منیجر میکنن. خب مسئولیت بعدی یک فرست لاین منیجر چی میباشه؟ encourage, monitor and reward the performance of workers. یعنی به این معنی که تشویق کردن، نظارت کردن و برزو اجر و اجورش دادن از نگاه فعالیت یک کارمند. یعنی نان منیجریال امپلایی زمانی که کار میکنن، کارشان نظارت میشه، کارشان اگر خوب باشه اونا را تشویق میکنن، اونا را اجورش داده میشه و اونا را تشویق بعدی میکنن تا خوبتر کار بکنن. این کارهای فرست لاین منیجر میباشه. خب بعد teach entry level employees how to do their jobs. کارمندایی که جدید استخدام میشه یا نان منیجریال امپلاییز یا کارمندای یک سازمانی که در طبقه قاعده یک مثلث یک سازمان قرار میگیره، اینا را که کسی رهبری میکنن و کسی که اینا را وظایفشان نشان میتن و چگونه وظایف خود پیش ببرن، اینا کار فرست لاین منیجر است. Teach entry level employees how to do their jobs، یعنی چگونه بتانه اینا کارهای خود پیش ببرن. برزونا وظایفشان و کارهایشان واضح کردن و تشریح کردن کارهای فرست لاین منیجر است. و make detailed schedules and operating plans. و با non managerial employees تقسیم اوقات یا سکیجولی یا پلان های عملیاتی را هم نیز فرست لاین منیجر می سازن که یعنی کیها کدام کارمند، کدام امپلوی باید کدام کاری را بکنه و چگونه بکنه. این پلان سازی و این تقسیم اوقات بندی را فرست لاین منیجر میکنه. خب بعد میدل لیول منیجر است. در بحث میدل لیول منیجر شما ببینین، میدل لیول منیجر ما قبلا هم یادآوری کردیم که میدل لیول منیجر فقط چی میکنن؟ لینک ارتباط جور میکنن بین تاپ لیول منیجر و فرست لاین منیجر. اینها افراد و اشخاصی هستند که پلان میسازن and allocate resources to meet objective. یعنی به این معنی که پلان گذاری میکنن و همچنان allocate resources، منابعی که ضرورت باشه به فرست لاین منیجر و ضرورت به دستاورد اهداف یک سازمان ضرور باشه، اینا را مهیا میکنن. خب coordinate in link groups, departments and divisions. فرض بکنیم یک سازمان بسیار وسیع است.
در اونجا ما دیپارتمنت ها داریم، ما پارتیشن داریم، طبقه بندی داریم. بین همه گروپ ها و دیپارتمنت ها ارتباطات قائم کردن این کار میدل لیول منیجر است. یعنی به این معنا ما به هر گروپ فرست لاین منیجر داریم، بر هر دیپارتمنت ما فرست لاین منیجر داریم، با هر دیویژن ما فرست لاین منیجر داریم. چون یک اداره است، دیپارتمنت های زیادی داره، مثلا 5 دیپارتمنت داره، هر دیپارتمنت از خود یک مدیری مستقیم می داشته باشه. این همه مدیرای مستقیم که با هم همکار و هماهنگ باشن، این کارا میدل لیول منیجر میکنن. بین این همه مدیرهای فرست لاین منیجر، فرست لاین یا قدم اولی که اینا در سطح قرار دارن، بین اینها ارتباطات قائم میکنن. او وظیفه میدل لیول منیجر است. But manager manage the performance of sub-units in managers who report to them. یعنی به این معنا که فرست لاین منیجر با میدل لیول منیجر راپور میتن و گزارش میتن. او راپور و او فعالیت های فرست لاین منیجر که مدیریت میکنن، رهبری و از اون نظارت میکنن، مسئولیت میدل لیول منیجر میباشه. خب implements change or strategies generated by top managers. قبلا ما گفتیم یعنی کدام فیصله ها یا تصامیم که تاپ لیول منیجر میگیرن، تاپ لیول منیجر که کدام تصامیم میگیرن و اونا کدام فیصله میکنن، اونا را تطبیق کردن بالای فرست لاین منیجر و فرست لاین منیجر اونا را تطبیق میکنن بالای لو لیول منیجر، نان منیجریال امپلویز. این کارهای میدل لیول منیجر است. تاپ لیول منیجر چیزی که فیصله میکنن، کدام استراتژی که دارن، کدام تغییراتی که در اداره دارن، او را تطبیق کردن بالای فرست لاین منیجر کار میدل لیول منیجر است. بعد ما تاپ لیول منیجر داریم. تاپ منیجر کدام هستند؟ creating a context for change. اینا اشخاصی هستند که در رهبری، در سطح رهبری قرار میگیرند و اینا بسیار محدود چند نفر هستند. مثلا CEO یک اداره، چیف اگزیکیتیو آفیسر، رئیس اجرایی یک سازمان. creating a context for change. ما باید میخوانیم، ما یک منیجمنت داریم به نام change management. نظر به حالات و نظر به شرایط مدیریت تغییر میکنن، فیصله تغییر میکنن. این ما در بحث چنج منیجمنت میخوایم. خب اشخاصی که به خاطر تغییر دادن یک سازمان کار میکنن و یا هم تاپ منیجر مسئولیت دارن که کانتکست را جور بکنن، اینا فیصله های داشته باشن که اداره که ما در سطح فعلی داریم اینا را باید ارتقا بده و اینا را باید تغییر بده. این مسئولیت یک تاپ منیجر می باشه. یعنی قبلا ما گفتیم که long thinking decisions، یعنی مدیرهایی هستند که به خاطر فیصله ها یا افکار طویل المدت می داشته باشن. و developing commitment and ownership in employees، یعنی در بین اشخاص و افرادی که در اداره وجود داره، میدل لیول منیجر که هستن و یا هم کارمندای ما تحت دیگرها که هستن، بین اینها باید یک تعهدی داشته باشن، انگیزه ها باید داده شوند، تشویق شوند بین اینها که فرض بکنن که اداره که کار میکنن اداره خودشان باشن. با این نحو با این شکل باید اینو فکر داشته باشن و کار بکنن. اگر کار بالای بوج و فشار باشه یا از نگاه فشار و بوج زیاد باشه، او اداره پیش نمیره. زمان اداره پیش میره که
کارمند یک اداره فکر بکنه که اداره شخصی خودش باشه. یعنی این انگیزه دادن و این تشویق بین افراد و اشخاص یک اداره پیدا کردن، این را فیصله میکنن تاپ منیجر و این مسئولیت اونها هستند. با تکنیک های مختلف اینا این انگیزه را تولید میکنن و بینشان انگیزه میاندازن و یا اینا کارمندای ما تحت تشویق میکنن. پروسیجرها و پالیسی های مختلف می باشن که بعد انشاءالله میپردازیم به این موضوع. خب بعد مسئولیت یک مدیر creating a positive organizational culture through language in action، یعنی در بین افراد و اشخاص یک اداره باید organizational culture، positive organizational culture داشته باشه. یعنی به این معنا که باید همیشه اینا در کارمندای خود روحی مثبت باید دیولپ بکنه و با پیشبرد داشته باشن. یعنی به این منظور که از لحاظ زبان، از لحاظ کارها باید کارمندهای یک اداره بین هم بسیار صمیمانه باشن، صمیمیت بین هم داشته باشن. این صمیمیت به وجود آوردن بین کارمندای یک اداره مسئولیت تاپ منیجر می باشد. و بعد monitoring their business environments، یعنی به این معنا monitoring their business environment یعنی نظارت کردن از محیط و ناحیه تجارتشان. یعنی به این معنا که باید این مردم تاپ منیجر ای را ببینن که در کامپیتیتر یا در مارکت بیرونی کسایی که در رقابت با این اداره هستن چگونه هستن، نظارت از اونا باید داشته باشن و اداره خودشون در کدام سطح هستن و اداره بیرونی در کدام سطح هستن. ایره نظارت کردن و ایره مدیریت کردن، این مسئولیت تاپ منیجر می باشه. خب بعد ببینید شما functions manager perform، یک مدیر کدام کارها را باید انجام بده که ما در مجموع 4 گزینه داریم که قبلا هم گفتیم. بین همی 4 موضوع ما کلا همی دروس خود پیش میبریم. خب planning است، organizing است، leading است and controlling است. یعنی یک مدیر کدام کارها را باید انجام بده؟ function. planning، تصمیم باید گرفته شود. خب تصمیم چگونه باید باشه؟ determining organizational goals and means for achieving them، یعنی تصمیم گیری یا پلان، ساختن یک پلان بر اهداف یک اداره باید باشه. یعنی چگونه اهداف یک اداره به دست آورده میشه، از کدام طریق استفاده شود، از کدام مینز، از کدام وسایل استفاده شود که ما بتونیم اهداف یک اداره را به دست بیاریم. بعد organization یا organizing به چی معنی؟ در اینجا شما ببینین deciding where a decision will be made، ایره تصمیم گرفتن که در کدام وقت کدام تصمیم گرفته شود یا ایره در نظر گرفتن. who will do what jobs and tasks، کیها باید کدام وظایف باید انجام بدن. who will work for whom، و کیها باید با کیها کار بکنن. شما ببینید در بخش organizing ما 3 کاتگوری داریم، یعنی کاتگوری اول است، کاتگوری دوم است، کاتگوری سوم است که به ترتیب اینا را ما از نگاه مدیر بحث کرده میتونیم. یعنی زیادتر مواردی که بحث میشه decisions، تصمیم گیری کسایی که میکنن اونا تاپ منیجر میباشن. تاپ منیجر تصمیم گیری میکنن. در بخش دومی میدل لیول منیجر است، مدیرهای در سطح متوسط یا دومی who will do what jobs and tasks،
اینا تصمیم میگیرن، اینا مدیریت میکنن که کیها باید وظایف پیش ببرن. یعنی وظایف باید چگونه پیش رفته شود، یعنی پیش بردی وظایف باید چگونه باشه که اینا را در سطح دومی یا middle level manager پیش میبرن. Who will work for whom و کیها باید کار بکنن. یعنی non managerial employees، کارمندان یک اداره باید با یک اداره کار بکنن که در این بخش اپریشن یا اینا که ارگانایز میکنن ترتیب میکنن فرست لاین منیجر است. فرست لاین منیجر، میدل لیول منیجر و تاپ لیول منیجر. بعد ما داریم لیدینگ. لیدینگ یعنی رهبری. خب ما گفته میتونیم که لیدینگ یعنی working with and through people to accomplish goals، یعنی کار کردن با مردم، با دیگران و کار گرفتن از دیگران تا اهداف یک سازمان به دست آورده شود. یک مهارتی است لیدینگ. ما بر هر مدیر لیدر گفته میتونیم، ولی بر هر لیدر مدیر گفته نمیتونیم. چرا که در مدیریت ما 4 گزینه داریم و بالاخره در بخش لیدینگ ما میرسیم، یعنی لیدر گفته میتونیم. ولی هر لیدر چون یک گزینه مدیر است، در لیدر فقط میتونه که لیدرشپ بکنه، یعنی لیدینگ بکنه، او پلانینگ، ارگانایزینگ و کنترولینگ وظیفش نیست. چون به همین خاطر اگر فقط یک لیدر لیدرشپ میکنه او را ما منیجر گفته نمیتونیم. ولی منیجر که از هم پلانینگ میکنن، هم ارگانایزینگ میکنن، هم لیدینگ میکنن و هم کنترولینگ میکنن. یعنی پس به همین خاطر است که ما با یک منیجر میتونیم گفته که یک لیدر است، یک رهبر است. خب باید ببینید شما کنترولینگ یعنی نظارت کردن، ارزیابی کردن از کارها، monitoring progress toward goal achieved and taking corrective action in needed. یعنی به این معنا نظارت کردن و کنترل کردن از کارهایی که انجام میافته و یا کارهایی که به انجام میرسه، آیا این کارها مطابق اهداف یک اداره است یا نیست، یا آیا ما میتونیم که این کارهایی که انجام میفته میتونیم که از این ما ضرورت هایی که چیزی داریم برای یک اداره او را به دست آورده میتونیم یا نه. یعنی کنترل در این سطح بسیار مهم است. کنترل به خاطری که ما معلومات بگیریم که کیها چگونه کار میکنن. از بخش ارزیابی را ما بحث کرده میتونیم. شما ببینید در هر اداره اگر کنترل نباشه اداره پیشرفت نمیتونه، یعنی چینج آورده نمیشه دو، تغییرات آورده نمیشه دو، تغییرات مثبت. البته شما ببینید اگر در پانتون ما ارزیابی های مختلفی داریم که بعد از ارزیابی ها یک سلسله فیصله ها میشه که فیصله در سطح تاپ منیجر میشه. این فیصله ها به خاطر چی میباشه؟ به خاطر است که یعنی بعد میشه که تغییرات مثبت آورده شود در یک سازمان یا یک نهاد. خب بعد منیجریال رولز که انشالله در ویدیوی بعدی بر حضور شما پیشکش میکنیم.